برلین. کنفرانس با حضور شخصیت‌ها، حقوقدانان و نمایندگان پارلمان. افشای جزئیات جدید از پرونده اسدالله اسدی، دیپلمات تروریست دستگیر شده رژیم. ضرورت قاطعیت در قبال تروریسم و بستن لانه‌های جاسوسی. مارتین پاتسلت، گزارشگر کمیسیون حقوق بشر مجلس فدرال آلمان. من همراه با بسیاری به عنوان شاکی به دادگاه شکایت کردیم. ما مخالف بازگرداندن این دیپلمات دستگیر شده به ایران هستیم. Die wird Kenntnis haben davon, aber dass sie nochmal auch weiß, es gibt Abgeordnete, ehemalige Abgeordnete, Politiker. Wir haben ja einen gemeinsamen Brief geschrieben mit Frau Schnarrenberger, Herrn Baum, Herrn Teltschik, Herrn Bernhard als ehemaligen Abgeordneten und ich um die Kanzlerin gebeten, dass wir vertrauend auf unseren Rechtsstaat tatsächlich auch. ادوارد لینتنر، معاون پیشین وزیر کشور آلمان. با فعالیت‌های سرویس اطلاعاتی رژیم ایران در خاک آلمان و اروپا باید به صورت پیگیرانه مقابله و این فعالیت‌ها متوقف شوند. کنفرانس بین‌المللی ایران آزاد-قیام برای تغییر رژیم با حضور پارلمانترها و شخصیت‌های سیاسی از کشورهای مختلف. سرمقاله روزنامه نشریه تلگراف آمریکا. اسناد علیه 2 جاسوس رژیم ایران در آمریکا نشان می‌دهد که آنها اطلاعات سازمان مجاهدین خلق ایران را به رژیم ایران منتقل می‌کردند. هراس رژیم از دستگیری 2 جاسوس رژیم در آمریکا. یک رسانه حکومتی 75 سال حبس در انتظار شهروند ایرانی به اتهام جاسوسی. حذف 58 حساب کاربری مرتبط با رژیم آخوندی و رادیو تلویزیون آن از جمله العالم در سراسر سیستم عاملهای کمپانی گوگل همچون یوتیوب به خاطر ارائه اطلاعات کذب. کنت والکر، معاون ارشد شرکت امور جهانی گوگل. حساب‌های حذف شده توسط گوگل به رادیو تلویزیون رژیم ایران مرتبط هستند. جان بولتون، مشاور امنیت رئیس جمهور آمریکا. تأکید بر اعمال شدیدترین و مؤثرترین تحریم‌ها علیه رژیم آخوندی و لزوم خروج تمامی نیروهای این رژیم از سوریه. بیانیه شرکت بزرگ زیمنس در آلمان. زیمنس از همه مقررات تحریم‌ها از جمله از تحریم‌های ثانویه آمریکا تبعیت خواهد کرد. سفیر آمریکا در آلمان. زیمنس از ایران خارج می شود. نامه 16 سناتور آمریکایی به وزیر خزانه‌داری این کشور. فراخوان به انجام اقدامات لازم برای بیرون راندن رژیم از سویفت، سامانه مسئول نظارت بر نقل و انتقالات بین المللی بانکی. بیانیه سناتور تد کروز درباره فراخوان به اخراج رژیم از سویفت. ما از خزانه‌داری خواستیم گام‌هایی بردارد تا مطمئن شویم جامعه جهانی تبادلات مالی تمامی شعبات مالی وابسته به رژیم ایران را قطع کرده است. رویتر، شرکت پتروشیمی هانوا توتال کره جنوبی برای جایگزین کردن منابع نفت و گاز ایران واردات میعانات گاز طبیعی از آمریکا و استرالیا را افزایش داده است. واشنگتن تایمز، ریال از ماه آوریل نیمی از ارزش خود را از دست داده و مردم تظاهرات گسترده‌ای علیه بالا رفتن قیمت‌ها انجام دادند. جلوگیری ماموران خامنه‌ای از برگزاری نماز عید قربان
توسط هموطنان اهل سنت در تهران. شدت طوفان شن با سرعت بیش از 115 کیلومتر در شمال استان سیستان و بلوچستان. پیشروی آتش‌سوزی‌های گسترده در هورالعظیم در خوزستان. کنفرانس در برلین با حضور شخصیت‌های سیاسی و حقوقی و نمایندگان پارلمان 22 اوت 2018. افشای جزئیات جدید مربوط به پرونده اسدالله اسدی، دیپلمات تروریست دستگیر شده رژیم در خاک آلمان، ضرورت محاکمه این مزدور و اعمال قاطعیت در قبال تروریسم رژیم آخوندی و بستن لانه‌های جاسوسی. به دعوت کمیته آلمانی همبستگی برای ایران آزاد، یک کنفرانس مطبوعاتی افشاگرانه در ساختمان کنفرانس مطبوعاتی فدرال در برلین با عنوان دستگاه ترور آخوندها باید در مقابل دادگاه قرار بگیرد برگزار شد. در این کنفرانس مطبوعاتی ادوارد لیندنر، معاون پیشین وزیر کشور آلمان، مارتین پاتسلت، نماینده پارلمان فدرال آلمان، هیله گوزه یاکوب، رئیس سندیکای مددکاران اجتماعی و دبیر کمیته آلمانی همبستگی برای ایران آزاد، برند هویزلر، نایب رئیس و سخنگوی پیشین حقوق بشر کانون وکلای برلین و جواد دبیران، معاون نمایندگی شورای ملی مقاومت ایران در آلمان شرکت و سخنرانی کردند. در این کنفرانس مطبوعاتی اطلاعات و جزئیات جدید مربوط به پرونده دیپلمات تروریست دستگیر شده رژیم در آلمان، اسدالله اسدی و سابقه فعالیت‌های تروریستی وی افشا شد. سخنرانان در این کنفرانس تاکید کردند که رژیم آخوندی که در مقابل گسترش قیام مردم ایران درمانده شده، تنها راه نجات را در تشدید اقدامات تروریستی علیه جنبش مقاومت یافته است. Unseres Erachtens liegt es vermutlich daran, dass bei uns in Deutschland kaum jemand durch die Beschwichtigungsversuche unserer خانم هیله گوزه یاکوب دبیر کمیته آلمانی ایران آزاد علت برگزاری این کنفرانس را افشاگری در مورد سوء قصد خنثی شده علیه گردهمایی بزرگ مجاهدین در پاریس و ممانعت از تلاش رژیم برای دربردن دیپلمات تروریست اسدالله اسدی عنوان کرد که از اول ژوئیه در ایالت بایرن آلمان در حبس به سر میبرد. هیله گوزه یاکوب در ادامه گفت: هیچگاه من تصور این را نمی کردم که یک دیپلمات رژیم ایران بتواند با یک محموله مواد منفجره از خاک آلمان عبور و به لوکزامبورگ یا بلژیک تردد کند تا به همدستان خودش در آنجا مأموریت بمبگذاری واگذار کند. در آلمان به دلیل تلاش‌های مماشات جویانه دولت فدرال ما به زحمت کسی باور دارد که یک چنین وضعیتی در ایران وجود دارد که از سوی حکومت ایران تروریسم هدایت و فعالیت‌های تروریستی حمایت می‌شوند. این واقعیت به طور خاص بدین خاطر برای ما ملموس است که اکثریت مردم ایران الان تحت رژیم حاکم آنچنان رنج می‌برند که به رغم تهدید دستگیری و اعدام در تظاهراتی که پیوسته جریان دارد شرکت می‌کنند. در تصور ما نمی‌گنجد که در حالی که رژیم می‌خواهد از چنین دیپلماتی حفاظت کند، همزمان مردم ایران در معرض چه اعمال وحشیانه‌ای قرار دارند. ما نگران این هستیم که روند قضایی علیه دیپلمات رژیم اسدالله اسدی که در آلمان در حبس به سر میبرد و با استرداد خودش به بلژیک مخالفت کرده، به گونه‌ای طی نشود که تمامی ابزارهای قضایی به کار گرفته شوند، بلکه به جای آن یک مسیر دیپلماتیک طی شود، چیزی که نهایتاً خروج او از آلمان به سوی ایران را امکان پذیر سازد. Ich darf jetzt bitten? Ja. Die Immunität des Abgeordneten steht der Festnahme nicht entgegen, denn die Immunität gilt nur in dem Land, in dem er akkreditiert ist. وکیل امور کیفری برند هویزلر، رئیس پیشین کانون وکلای برلین، در زمینه حقوق بشر
در مورد ابعاد بزرگ این جنایت در صورت وقوع سخنرانی کرد. وی تاکید کرد که این اقدام نه در مرحله برنامه‌ریزی بلکه در آخرین مراحل اجرا بوده و مشمول مجازات سنگین می شود. وی گفت دیپلمات متهم به تروریسم اسدالله اسدی تاکنون با استردادش به بلژیک مخالفت کرده است. شاید بدین دلیل که هنوز به تلاش‌های رژیم ایران برای دربردن وی از این پرونده امید بسته است. برنهویزلر تاکید کرد که به هیچ وجه نباید چنین امکانی به رژیم داده شود. وی گفت ایرانیان مخالف رژیم و حامیان خارجیشان همگی در معرض خطر این سوء قصد انفجاری قرار داشتند و آنها حق دارند که تقاضای پیوستن به پرونده به عنوان شاکی خصوصی را بکنند. برنهویزلر در پایان سخنانش ضمن یادآوری روندی که شاکیان خصوصی می توانند طی کنند، دولت آلمان را از مماشات با رژیم آخوندی به منظور دربردن دیپلمات تروریستش از ایستادن در برابر دادگاه برحذر داشت و تاکید کرد که این سیاست است که باید خود را با قانون و حقوق منطبق کند و نه بالعکس. Hilft Ihnen das auch dieser Hinweis auf anderen Gebieten, Der Unfrieden in der Welt besteht ja zum großen Teil darin, dass das Recht, auch das Völkerrecht und die Menschenrechte, dass die der Politik untergeordnet werden. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Ich danke Ihnen auch, dass Sie gekommen sind, dass Sie Interesse an dieser ganzen Problematik nehmen und vielleicht auch darüber berichten werden in der Öffentlichkeit. Da sind wir ja. مارتین پاتسلت گزارشگر ایران در کمیسیون حقوق بشر مجلس فدرال آلمان گفت باید چشمها را نسبت به واقعیت رژیم ایران باز کرد. این رژیمی است که مردم به سطوح آمده ایران را سرکوب می کند. این رژیمی است که ابایی از دست زدن به ترور ندارد. من همراه با بسیاری دیگر از نفرات تقاضا کرده ایم که در این پرونده به عنوان شاکی خصوصی پذیرفته شویم. ما می خواهیم بدین وسیله اهمیت این پرونده را برجسته کنیم. مارتین پاتسلت گفت Also ich habe die Nebenklage auch erhoben. Ich habe sie vornehmlich auch aus politischen Gründen erhoben, so wie es gesagt wurde. Wir müssen alle unsere Möglichkeiten nutzen, um die Öffentlichkeit, das ist mein Anliegen und deswegen habe ich diese Nebenklage erstattet. Wir haben einen Brief geschrieben an die Kanzlerin, auch nochmal sehr vertrauend auf unseren Rechtsstaat, auf unser Rechtssystem, dass sie persönlich auch Kenntnis nimmt. Die wird Kenntnis haben davon, aber dass sie nochmal auch weiß, es gibt Abgeordnete, ehemalige Abgeordnete, Politiker. Wir haben ja einen gemeinsamen Brief geschrieben mit Frau Schnarrenberger, Herrn Baum, Herrn Teltschik, Herrn Bernhard als ehemaligen Abgeordneten und ich um die Kanzlerin gebeten, dass wir vertrauend auf unseren Rechtsstaat tatsächlich auch keine Auslieferung, keine Auslieferung an den Iran dieses Diplomaten vornehmen, sondern hier unserer Verantwortung uns bewusst sind. Ich unterstütze die Bemühungen der vereinigten iranischen Opposition deshalb, weil sie eigentlich, wenn Sie so wollen, eine konkrete Chance darstellt, all die unseligen Tätigkeiten, die der iranische Staat. ادوارد لینتنر معاون پیشین وزیر کشور آلمان گفت با فعالیت‌های سرویس اطلاعاتی رژیم ایران در خاک آلمان و اروپا باید به صورت پیگیرانه مقابله و این فعالیت‌ها متوقف شوند. ماموران این سرویس کسانی هستند که در آنها پتانسیل این خطر وجود دارد که راه ترور را هموار کنند. آنها باید از این کشور اخراج شوند و بدین ترتیب ما می توانیم یک علامت روشن به تهران بفرستیم. پرونده اسدالله اسدی باید در مقابل دادگاه قرار بگیرد. معاون پیشین وزیر کشور آلمان در سخنرانی خود گفت einigen Nachholbedarf, nicht nur in Deutschland, sondern in ganz Europa, eben weil diese Vermengung mit der Sorge um das Schicksal des Atomabkommens dazu verleitet, also diese Dinge niedrig zu halten. Und so gesehen ist das, was jetzt ansteht, nämlich der Prozess gegen diese 4 Personen in Belgien und die Nebenklagen, die sich da anhängen und also für Transparenz sicher auch sorgen werden, ein Anlass eben auf diesen Sachverhalt, der ja nach wie vor gegeben ist, hinzuweisen und damit auch ein bisschen darauf einzuwirken, dass die etwas naive Vorstellung, die in der Bevölkerung herrscht hinsichtlich dieses Iran und der dortigen Verhältnisse eben zu korrigieren und das Regime auch tatsächlich. Also US-Justizministerium gab am Montag bekannt, das können Sie nachher auch vielleicht auch an dem Tisch sehen,
جواد دبیران در سخنان خود در کنفرانس افشاگرانه برلین با اشاره به دستگیری 2 مأمور وزارت اطلاعات رژیم آخوندی در آمریکا به عنوان تازه‌ترین مورد از فعالیت‌های اطلاعاتی و تروریستی رژیم گفت که ما می‌خواهیم نسبت به ورود تروریسم حکومتی رژیم به یک مرحله جدید هشدار بدهیم. وی سپس به روند تصمیم گیری در مورد توطئه بمبگذاری علیه گردهمایی 30 ژوئن در پاریس در شورای عالی امنیت رژیم تحت ریاست آخوند روحانی و با تایید خامنه‌ای پرداخت و اطلاعات جدیدی را در مورد سابقه دیپلمات تروریست دستگیر شده در آلمان اسدالله اسدی و همچنین ارگان‌ها و مقامات درگیر در این توطئه تروریستی در داخل ایران افشا کرد. جواد دبیران تاکید کرد که رژیم با تمام قوا برای دربردن دیپلمات تروریست خود اسدالله اسدی از چنگال عدالت تلاش می‌کند و بدین منظور کمیته ویژه‌ای تشکیل داده است. به همچنین به افشاگری در خصوص نقش سفارت رژیم آخوندی در برلین در این پرونده پرداخت. جواد دبیران در پایان گفت: Text, was Sie jetzt bekommen, auch sehen, was Sie entnehmen können für Ihre Berichte. Wir schlagen vor, auf jeden Fall folgende notwendige Schritte, dass die Täter dieses Terrorverbrechens einschließlich der hier in Deutschland und in Belgien gefassten 4 Personen müssen ohne politische Rücksichten der Gerechtigkeit zugeführt und für diese Verbrechen nach Beweis bestraft werden. Mäusagenten und Spione in europäischen Ländern müssen verhaftet werden. Ihnen muss der Prozess gemacht und sie müssen ausgewiesen werden. Und die Botschaften oder die Stellen, die also als Tarnung für diese Aktivitäten und für Terroraktivitäten des Irans agieren, dass sie auch diese Einrichtungen müssen geschlossen werden. Dem Regime darf im letzten Stadium seines Bestehens nach all diesen Bürgerproteste, das es im Iran gibt und die alle einen Wechsel im Iran wünschen, darf nicht in die Gelegenheit gegeben werden, die Sicherheit der iranischen Flüchtlinge und Dissidenten in Europa zu gefährden. کنفرانس بین المللی ایران آزاد قیام برای تغییر رژیم 29 ژوئن 2018. Welcome, ladies and gentlemen, to this really important gathering, and we are all here from all parts of the world on a mission to be able to highlight what people in Iran are facing. We need to be a coalition of voices that unite together to be able to ensure that the world knows of the oppression of human rights within Iran. We need to demonstrate that globally the rights of humans, whether they are in Iran or anywhere else, are basic human rights. We can strengthen the resolve of the people that are fighting inside of Iran. I have been a parliamentarian for 12 years, and I've been involved with this issue for the 12 years as a parliamentarian. It is for all of us. And if there are some of you who have been here a lot longer than me, who have seen how we have seen the changes going on in Iran, and what we know is that the people who have battled for such a long time rely on us as their hope. And therefore it is incumbent upon us, if we are true democrats, to be able to ensure that that democratic voice is heard. Thank you very much indeed.
Iran is a relatively young country with a long history. It has been very difficult, I think, for the Western press to actually get a full flavour of what has gone on in Iran because of the way that news is kept under wraps and protests are minimised. Clearly, the scenes that we saw in the video have been repeated recently with further such demonstrations against the oppression that is taking place, against the lack of food, against the lack of human rights in the country. And I think the demonstrations have actually, which has spread like wildfire across the country, I think it has hidden, in my considered judgment, hidden the fact that Iran is still preparing for nuclear weapons and the capability to deliver them. Otherwise, why have intercontinental ballistic missiles? So it's quite clear that we need regime change in Iran, and the 10-point plan of the NCRI with Maryam Rajavari is quite clearly a one that all of us as Democrats can support. And we sit or stand in solidarity with the people. But it's quite clear that the regime in Tehran is living on borrowed time and has no future. And if we send no other message, it is quite clear they have failed the Iranian people and it's time for them to go, especially the young people who make up 2/3 of the population and the women who are more than 50% of the population who have been severely suppressed. So thank you for attending, and let's hope we have a good conference. Last year, when we attended this gathering in Paris, we all took the view that the people of Iran do not want the ruling theocracy and that the regime only holds power through domestic repression and support for terrorism. Well, 1 year past, events in Iran and the development in the Middle East proved these assertions. The world has witnessed ongoing popular protests against the regime across Iran since the beginning of 2018, as Bob, my colleague and friend, has already said. And it is now clear to every observer and even the regime officials that the theocracy days are numbered. The international community, although this is the most challenging world leaders of my lifetime, the international community must come together and support the democratic aspirations of the Iranian people for a genuine change in their country. My colleagues and I in the House of Commons and the House of Lords have worked in a cross-party fashion on so many occasions expressing support for the Iranian people and their just resistance movement, the NCRI, who seek a free and democratic Iran. Sadly, both the United Kingdom government and the European Union, I believe, are holding behind the nuclear deal and have been very passive in holding the regime leaders to account for their brutal crackdown of protests in the country and support for terrorism abroad. We have petitioned our own government and the European Union leaders to change their appeasing policies towards Tehran because it is not only morally right to do so, but also it is in the best interests of the United Kingdom and the European Union. One of the ways to do this is for the European Union to send a signal to the regime in Tehran by prescribing the Attar Islamic Resistance Guard Corps as a terrorist organisation. Our allies, the United States and Canada, have already taken this step earlier this year. A prescription of the IRGC will benefit the people not only of Iran by denying this repressive paramilitary force funds, which is otherwise could divert to step up its democratic repression. It means that the malign intervention in the region
will actually change things. This then can be followed by punitive measures against the Iranian regime's leaders and senior officials for their role in systematic human rights abuses in Iran for the last 4 decades. Finally, I believe it is now time for all European nations to recognise the Iranian resistance movement, the NCRI. So, ladies and gentlemen, this is an Iranian alternative that deserves international support because it provides the best viable Iranian option to solve the many crises and serious threats which we face in terms of the regime in Tehran. The Iranian people have risen up for democratic change. They are on the streets every day, engaging in strikes and demonstrations, despite taking great personal risks. So the Western democracies, particularly the European Union and the United Kingdom, must stand with the Iranian people and not their oppressors. We can do so by supporting the Iranian people and the NCRI to bring about the change that the Iranian people are demanding and so deserve. Ladies and gentlemen, I'm the one that got away. And I must say, it's delightful to be in the real world again. But this year's event is different from previous years, not least because of the nationwide uprisings which we are regularly witnessing in Iran. It was always hard to claim that the regime had popular legitimacy or support, but it's now becoming increasingly clear that the great mass of Iranian society does not support the ruling theocracy. On the contrary, they are regularly taking to the streets in their tens of thousands to demonstrate their opposition. When nationwide protests erupted in Iran in 2009, the Iranian regime immediately attacked the PMOI camp in Iraq with a barrage of rockets. The message was clear. The Iranian regime saw the PMOI and the NCRI as a threat because of their ability to unite popular dissent and organize protest in the country. We've come a long way since then. Today, many PMOI members live safely in Albania, and protests are going on daily in Iran. It is now evident that the country is heading for change, and senior regime officials, including the supreme leader, admit to the important role played by the organized opposition, the PMI, and their senior colleagues, the NCRI, in support of these protests. If the international community wants change to be meaningful, it must back the Iranian alternative proposed by NCRI and its president-elect, Mrs. Maryam Rajavi. The NCRI has considerable support among both the Iranian diaspora and the Iranian people, despite the regime's frantic efforts to claim otherwise. The truth of the matter is that it's time we impressed upon our leaders that they need to come out in vocal support again and again and again, and point out to the Iranian regime that a medieval theocracy is unacceptable in the world we live in today. Thank you. I feel really privileged to be here again to support the remarkable things that are happening in Iran at the moment. It is extraordinary that we should see these things happening, but about time too. I'm here as a Christian leader. Clearly, I've dressed the part. I'm one of nearly, well, actually, certainly, at least 75 Church of England bishops who've now signed a statement which has gone from Archbishop Rowan Williams' office,
making the demand really to the international community that we pressurize Iran to stop the extraordinary abuse of human rights, in particular on religious and ethnic minorities. I can actually assure you that getting 75 bishops to sign something, the same thing, is really quite an achievement. I've never known it happen before. But we do believe in one thing. We do believe in God, and also what the three Abrahamic faiths believe, which is the core values of love and peace and justice. That is, we base our faiths on love, we live in peace, supposedly, and we express that in justice. And that's not what's going on in Iran today. Here we have a regime oppressing its people and exporting terrorism. So the whole regime, indeed the whole region, the whole world, indeed, is under threat from all of this. Now, as we know, I'm sure most of us know that the regime has been condemned 64 times by United Nations bodies of different kinds. And the people of Iran themselves are now speaking with huge courage. Protests in 140 cities. We've got, they're on the streets, they're in the bazaars, it's the truck drivers, the shopkeepers, the ordinary people, they are out there now. I've retired now as Bishop of Oxford, but passion for justice doesn't retire. And so I'm very glad to join my voice to the tens of thousands, indeed 100,000 people. And indeed, I bring not just my voice, but remember those 75 bishops, we've got them together, the voices, that is, of the majority of Church of England bishops, who say that unhealthy religion doesn't help anybody. And this theocratic regime is so unhealthy. So I gladly offer our support, representing a lot of Christians, a lot of bishops. May this change come soon. Thank you. It's a great privilege to be able to be here this evening with you and to say a few words about the current uprising of our sisters and brothers in Iran. I have to make it very clear, as a former leader of Britain's biggest union and a former president of the British Trade Union Congress, that international solidarity is a fundamental principle of our commitment to trade unionism. And I think it's vital that people understand that in spite of decades of repression by the Iranian regime against the formation of independent trade unions, against any kind of representation, the workers have organized and are now demonstrating their feelings in public. Now, the workers are also not just objecting to the regime, but they're objecting to the economic chaos, the economic crisis caused by this regime. They have managed to destroy the currency, which is in free fall, and in particular, they've managed to ruin the money they received as sanctions were lifted. Billions of dollars have been lost by the mullahs, much of it going to the Revolutionary Guard, and much of it going to activities in countries like Syria and Lebanon and elsewhere. So Iran is a pariah state. Iran is a regime that must be overthrown. We have an important role to play, stimulating, urging, and resisting. And we give our support to the National Council of Resistance, to Maryam Rajavi, and to all those brave people currently in action in 140 cities in Iran. با سلام به بینندگان عزیز، گزارش‌ها و خبرهای این ساعت را ادامه می‌دهیم. نشر تلگراف چاپ آمریکا در سرمقاله روز جمعه خود با عنوان سوالاتی درباره عوامل رژیم ایران در آمریکا نوشت: در حالی که سران رژیم ایران به دنبال جلب اعتماد آمریکا در ارتباط با برنامه اتمی هستند، آنها در عین حال به توطئه چینی برای قتل در این کشور اشتغال دارند. اسناد ارائه شده درباره اقدامات دو جاسوس رژیم ایران در آمریکا نشان می‌دهد که
آنها اطلاعات سازمان مجاهدین خلق ایران را به رژیم ایران منتقل می‌کردند. دیکتاتوری آخوندی در یکی از واکنش‌های هراسان خود پس از دستگیری 2 جاسوس رژیم در آمریکا، خبر محاکمه یکی از آنها را تحت عنوان 75 سال حبس در انتظار شهروند ایرانی به اتهام جاسوسی در یک رسانه حکومتی منتشر کرد. این رسانه رژیم نوشت مجید قربانی در تجمع مجاهدین در نیویورک در شهریور 96 که در مخالفت با نظام ایران شکل گرفته بود شرکت و تصاویری از آن تجمع را ارسال پس از 3 ماه $2000 از محمدی دریافت کرد. وی اطلاعاتی را از افرادی که در تجمع حضور داشتند یادداشت و ارائه کرده بود. این رسانه حکومتی نوشت طبق بیانیه وزارت دادگستری آمریکا، احمدرضا محمدی دوستدار 38 ساله و مجید قربانی 59 ساله 9 اوت 18 مرداد بازداشت شده بودند. به دنبال شرکت‌های فیسبوک و توییتر، کمپانی عظیم گوگل نیز از حذف حساب‌های تقلبی رژیم آخوندی برای انتشار اطلاعات دروغ خبر داد. گوگل اعلام کرد 58 حساب کاربری مرتبط با اقدامات رژیم آخوندی برای ارائه اطلاعات کذب در سراسر سیستم عامل‌های خود مانند یوتیوب، بلاگر و گوگل پلاس را حذف کرده است. هیل نشریه کنگره آمریکا نوشت این 3مین بار است که سیستم جستجوی غول‌پیکر گوگل حساب‌های رژیم ایران را که سعی در نفوذ در سیاست خارجی دارند افشا می‌کند. گوگل 39 حساب از یوتیوب، 6 حساب از بلاگر و 13 حساب از گوگل پلاس را حذف کرد. کنت واکر، معاون ارشد شرکت امور جهانی در کمپانی گوگل نوشت این حساب‌ها به پخش برنامه‌های رادیو تلویزیونی رژیم ایران مرتبط هستند. این حساب‌ها ارتباط خود را با رژیم مخفی کرده بودند که این نقض قوانین و سیاست‌های ماست و به همین خاطر ما این گونه حساب‌ها را حذف می‌کنیم. وی افزود عوامل درگیر این نوع فعالیت نفوذ سیاست ما را نقض می‌کنند و ما این محتوا را از خدمات خود حذف می‌کنیم و حساب‌های این بازیگران را سد می‌کنیم. هیل نشریه کنگره آمریکا نوشت کنت واکر، معاون ارشد شرکت امور جهانی گوگل همراه با شریل سندبرگ مدیرعامل فیسبوک و جک دورسی مدیرعامل توییتر قرار است در روز 5 سپتامبر در برابر کمیته اطلاعاتی مجلس سنای آمریکا برای توضیح در مورد اقداماتشان حاضر شوند. در همین حال تلویزیون عرب زبان حکومت آخوندی به نام العالم اعلام کرد کانال یوتیوب رسمی آن توسط گوگل حذف شده است. جان بولتون، مشاور امنیت ملی کاخ سفید، طی یک کنفرانس مطبوعاتی در ژنو بر اعمال تحریم‌های گسترده‌تر علیه حکومت آخوندی و خروج همه نیروهای رژیم از سوریه تاکید کرد. بولتون در این کنفرانس مطبوعاتی که بعد از دیدار او با رئیس شورای امنیت روسیه صورت گرفت گفت: من در این ملاقات توضیح دادم که هدف ما برای خروج از برجام اعمال حداکثر فشار بر رژیم ایران و تشدید تحریم‌ها به گونه‌ای است که دست کم با تحریم‌های سال 2015 برابر باشند. ولی ما کار خواهیم کرد تا این تحریم‌ها را شدیدتر، گسترده‌تر و مؤثرتر کنیم. جان بولتون در کنفرانس مطبوعاتی در ژنو همچنین گفت هدف ما این است که تعداد معافیت‌های هرچه کمتری داشته باشیم و این هدف را دنبال خواهیم کرد. روسیه درخواست هیچ معافیتی از ما نکرد و این موضوع مطرح نشد. مشاور امنیت ملی کاخ سفید در بخش دیگری از سخنانش گفت که هدف آمریکا خروج همه نیروهای رژیم ایران از سوریه است و به نظرم این هدفی است که ولادیمیر پوتین هم با آن موافقت خواهد کرد. شرکت سیمنس آلمان روز جمعه اعلام کرد به خاطر برقراری مجدد تحریم‌های آمریکا علیه رژیم آخوندی فعالیت‌های خود را در ایران کاهش می‌دهد. سیمنس تأکید کرد که همچنان به تضمین همه محدودیت‌های صادرات کالا به ایران ادامه خواهد داد و از همه مقررات از جمله تحریم‌های ثانویه آمریکا تبعیت خواهد کرد. ریچارد گرنر، سفیر آمریکا در آلمان، در این رابطه گفت: سیمنس به من گفته است که برای تبعیت از تحریم‌های آمریکا از ایران خارج می‌شود.
هندلسبلات آلمان در گزارشی درباره اعلام کاهش فعالیت‌های سیمنس در ایران نوشت: تعداد هرچه بیشتری از شرکت‌ها تجارت خود را در ایران کاهش می‌دهند و یا به طور کامل از این کشور خارج می‌شوند. تحریم‌های ایالات متحده بر شرکت‌های هواپیمایی نیز تأثیر گذاشته است. 16 سناتور ایالات متحده در یک نامه مشترک به وزیر خزانه‌داری آمریکا خواهان شتاب دادن به اخراج حکومت آخوندی از شبکه بانکی سویفت شدند. به گزارش آسوشیتد پرس، آنها در نامه‌ای به استیون منوچین خواستار انجام تمامی اقدامات لازم برای بیرون راندن رژیم ایران از سیستم نظارت بر نقل و انتقالات بین‌المللی بانکی شدند. در این نامه آمده است اجرای فوری و دقیق راهبرد فشار حداکثری از سوی دولت آمریکا از اهمیتی حیاتی هم برای خشکاندن منابع مورد استفاده رژیم ایران برای رفتارهای مخرب و هم برای ارسال علامت‌های لازم درباره تعهد آمریکا به حفظ تمامیت ساختار تحریم‌ها برخوردار خواهد بود. سناتور تد کروز، کاندیدای سابق ریاست جمهوری آمریکا، در پیامی درباره فراخوان سناتورها به اخراج رژیم آخوندی از شبکه سویفت نوشت: ما از خزانه‌داری خواستیم گام‌هایی بردارد تا مطمئن شویم جامعه جهانی تبادلات مالی تمامی شعبات وابسته به رژیم ایران را قطع کرده است. سناتور جان ایزاکسون، عضو دیگر سنای آمریکا، نیز گفت: ما اعمال مجدد تحریم‌ها علیه رژیم ایران را به عنوان بخشی از یک کارزار فشار حداکثر تحسین می‌کنیم و مصرانه از این وزارتخانه می‌خواهیم بانک مرکزی ایران را از شبکه سیستم بانکی جهانی سویفت قطع کند. شرکت پتروشیمی هانوا توتال کره جنوبی معاملات نفت و گاز خود با رژیم آخوندی را با سایر کشورها جایگزین می‌کند. به گزارش خبرگزاری رویترز، شرکت پتروشیمی هانوا توتال کره جنوبی برای جایگزین کردن منابع نفت و گاز وارداتی از ایران، واردات میانات گاز طبیعی از آمریکا و استرالیا را افزایش داد. این شرکت همچنین به دنبال محموله‌های بیشتر از اروپا است. رویترز افزود: اقدام شرکت پتروشیمی هانوا توتال کره جنوبی همسو با تلاش سایر پالایشگاه‌های این کشور است که می‌خواهند به جای خرید نفت از رژیم ایران محصولات مورد نیاز را از سایر کشورها وارد کنند. دولت آمریکا یک دلال دیگر را به خاطر قاچاق با رژیم آخوندی محاکمه می‌کند. منابع دادستانی آمریکا اعلام کردند یک تبعی این کشور به جرم قاچاق سرورهای کامپیوترهای کنترلی در ارتباط با رژیم ایران دستگیر شده و مورد محاکمه قرار می‌گیرد. وی سرورهای کامپیوتری را که کاربرد تجاری، نظامی و استراتژیک دارند قاچاق می‌کرده است. این دلال که جانی پال تورینو نام دارد، متهم است که قانون بین‌المللی اضطراری علیه رژیم آخوندی را نقض کرده است. در حالی که نوسانات ارز و کاهش ارزش ریال در مقابل دلار ادامه دارد، واشنگتن تایمز نوشت ریال از آوریل نیمی از ارزش خود را از دست داده است. این روزنامه افزود مردم تظاهرات گسترده‌ای علیه بالا رفتن قیمت‌ها انجام دادند. برخی از این اعتراضات به تظاهرات ضد حکومتی تبدیل شده است. حکومت آخوندی از برگزاری نماز عید قربان هموطنان اهل تسنن در تهران جلوگیری کرد. گزارش‌های منتشر شده حاکی است که عوامل خامنه‌ای مانع برگزاری نماز عید قربان در نمازخانه‌های رسالت، یافت‌آباد، نبی رحمت پونک و خلیج فارس شدند. نیروی سرکوبگر انتظامی یک روز پیش از برگزاری نماز عید قربان مسئولان بسیاری از نمازخانه‌های اهل سنت در تهران را احضار و آنها را تهدید کرد که از برپایی نماز عید قربان خودداری کنند. طوفان شن با سرعت بیش از 115 کیلومتر در ساعت روز جمعه شمال استان سیستان و بلوچستان را درنوردید. گرد و غبار شدید و آلودگی هوا به 21 برابر حد مجاز و 6 برابر حد خطرناک رسید. جاده‌های زابل به نهبندان و زابل به نیمروز بر اثر طوفان شن مسدود و گروه‌هایی از هموطنان در میان طوفان گرفتار شدند.
شدت طوفان آلودگی هوا را تا نواحی مرکزی و زاهدان گسترش داد. آلودگی شدید هوا از روز دوشنبه ادامه دارد و دید افقی در این مدت به کمتر از 500 متر رسیده است. طوفان گرد و خاک دید افقی در شهرهای هیرمند و ضحک را به کمتر از 100 متر رسانده است. شعله‌های آتش بیش از 2 هکتار از بخش ایرانی هورالعظیم در خوزستان را مجدداً فرا گرفت. وسعت آتش‌سوزی در بخش عراقی هورالعظیم به حدود 30,000 هکتار رسیده و در حال پیشروی است. بیش از 2 ماه و نیم است که این آتش‌سوزی ادامه دارد و دود غلیظ و بوی نامطبوع آن تا فاصله 110 کیلومتری مردم 6 شهر خوزستان از جمله اهواز را با مشکلات شدیدی مواجه کرده است. آلودگی هوا تا 4 برابر حد مجاز بالا رفته و دید افقی به کمتر از 50 متر کاهش یافته است. رژیم آخوندی عملیات خاموش کردن این آتش‌سوزی را از 15 مرداد ماه قطع کرده بود. آخوند موحدی کرمانی امام جمعه خامنه‌ای در تهران با سود و گذار از شکست برجام و با تکرار حرف‌هایی از ولی فقیه ارتجاع گفت مذاکره حرام است. آمریکا اصرار داره مذاکره بشه، اما در مذاکره طبعاً یه تعهداتی باید ایران کنه، یه تعهداتی آمریکا بکنه. آمریکا به ایران میگه خب بسم الله، حالا شما به تعهداتتون عمل بکنید، به تعهدات عمل کنید. نقد میگیره، وقتی که تعهداتو گرفت اون چرا که میخواست به دست آورد، اون وقتی نوبت خودش شد فرار میکنه و خارج میشه و پاره میکنه. آمریکا اینه. مقام معظم رهبری فرمودن که جنگی رخ نخواهد داد. رونمایی آخوند روحانی از یک هواپیمای جنگی رژیم که از یک مدل بسیار قدیمی آمریکایی الگو برداری شده باعث تمسخر رسانه‌های بین المللی شده است. بیزنس استاندارد نوشت رژیم ایران با این اقدام به شدت خودش را در معرض تمسخر دیگران قرار داده است. وقتی که به ظاهر ساخت این هواپیما که متعلق به سال 1954 میلادی بود نگاه می‌کنید، متوجه می‌شوید که این هواپیما با رنگ‌آمیزی جدید ارائه شده است. به گفته یک کارشناس نظامی، این یک برنامه تبلیغاتی خله است و یک نمایش شکست خورده بود. تیم ارتباطات سایبری در وزارت خارجه آمریکا نیز در پیامی نوشت مقام‌های رژیم ایران درک کافی از صنعت هواپیماسازی ندارند. هواپیمای آنها شبیه هواپیماهای چند دهه پیش آمریکایی است و فریبکاری ابزار اصلی آنهاست. سناتور جوزف لیبرمن گفت رونمایی اخیر این رژیم از یک هواپیما یک بلوف توخالی است. آخرین خبر این ساعت. دادگاه حقوق بشر اروپا از مقام‌های دولت مجارستان خواست اقدام به توزیع غذا در میان پناهجویانی کند که از ابتدای ماه جاری میلادی در مناطق مرزی این کشور با صربستان متوقف شدند. یک مقام هیومن رایتس واچ در بالکان و اروپای شرقی گفت دولت مجارستان سطح جدیدی از رویکرد غیر انسانی را به نمایش گذاشته است. گرسنگی دادن به پناهجویان نقض آشکار حقوق بشر و مغایر با تعهدات کشورهای عضو اتحادیه اروپا است. بینندگان عزیز، در پایان اخبار این ساعت پس از پخش عناوین خبرها برنامه چالش‌ها پخش می‌شود. خدا نگهدار همه شما.